وطندارای عزیز، سلامتی خداوند عیسی مسیح کت شما باشد. در هر جایی که هستین خدا شما را دوست داره و خوشحال هستیم که خدا یک روز نوی دیگه را برای ما داده تا که ما شادمان باشیم و خوشحال باشیم که خداوند خدای ماست و او همیشه خوبی ما را میخواید. خدا را شکر میکنیم برای نفس حیاتی که امروز او برای ما داده، برای رحمتی که او برای ما تجدید کرده، برای وفاداری که او همیشه وفاداریش پایدار هست. و چقدر نیکوست برای یک انسان که به آرامی انتظار بکنه، منتظر نجات خدا باشه. بله، خدا را شکر میکنیم. در کلام مقدس خدا ما میخوانیم که یک روز میایه که عیسی مسیح با ابرها برمیگرده و کسانی که مؤمنینش هستند و را با خود میبره. بله، با خود میبره. و اما پیش از آمدن از او روز لازم است که ما کلام مقدس عیسی مسیح را، بله کلام مقدس خدای دانای ما را، خدای رحیم، خدای مقدس، خدای پر از فیض و محبت ما را بخوانیم. این محبت نامه اوست و همچنین کلام مقدس خدا برزی بر ما داده شده تا که ما را در راه نیک هدایت بکنه. کلام خدا بسیار واضح است در مورد ازی. در فصل سیوم دویوم تیموتائوس ما میخوانیم تمام کتاب مقدس از الهام خداست و برای چیست؟ برای تعلیم حقیقت، سرزنش خطا، اصلاح عیبها، پرورش ما در عدالت مفید است تا مرد خدا برای هر کار نیکو کاملا آماده و مجهز باشد. پس کلام خدا چراغی است که ما را هدایت میکنه. اگر ما اشتباه میریم در زندگی خود، این سرزنش هم هست. بله سرزنش هست. نوشته است برای تعلیم حقیقت، سرزنش خطا، اصلاح عیب هاست. کدام انسان است که عیب نداشته باشه؟ کدام انسان است که بجز عیسی مسیح، بجز عیسی مسیح، کدام انسان است که بگه من کاملا بی عیب هستم؟ و اما کلام خدا برزی داده شده که این اصلاح عیب ها را بکنه. بله، وقتی که ما به این تفکر میکنیم، وقتی که ما این را میخوانیم، کلام خدا ما را کمک میکنه که ما در راه تاریکی که میریم، در این دنیای پر سر و صدا و مشکلات، وقتی که قدم میزنیم ما نلغزیم. کلام خدا برای ما میگه که ای مفید است، مفید است برای اصلاح عیبها و پرورش ما در عدالت. پرورش ما در عدالت. عدالت یعنی چی؟ عدالت یعنی که انصاف درست، انصاف درست. چون ما از خود، از زندگی خود انصاف نداریم، پس ما بنابه انصاف خدا زندگی میکنیم. وقتی یک شخص به عیسی مسیح این ایمان میاره، خدا او شخص عدالت خود میته، او را عادل میشماره، او را عادل میشماره، یعنی او شخص از زیر بار گناه ور میداره و او را در نور خود، در حیات خود میاره، در نیکوکاری خود او شخص میاره. پس او ما را عادل میشماره، یعنی در عدالت خود و او خداوند ما را قرار میده که ما دیگه زیر لعنت گناه و جهنم و غلامی شیطان نیستیم، بلکه ما فرزندان نور هستیم، بلکه ما فرزندان خدای متعال هستیم. امیز کلام خدا که برای ما بسیار واضح میگه. چقدر خوشحال هستیم که کلام خدا را داریم، چقدر خوشحال هستیم که خدا این نعمت بسیار کلان خدا برای ما مانده تا که ما به او تفکر بکنیم،
تا که ما روز و شب به او تفکر بکنیم، در دعا باشیم. دعا یعنی چی؟ یعنی کت خدا مکالمه کردن، صحبت کردن، گپ زدن. دعا همیست، یک دوست با دوستی دیگر. درست ما دشمن هستیم با خدا، و اما وقتی ما ایمان میاریم به عیسی مسیح، خداوند این دشمنی را به دوستی تبدیل میکنه، پس ما دوست خدا میشیم. پس دعا کردن، یک دوست با دوست دیگر صحبت کردن است. چقدر عجیب است راه مسیح، چقدر عجیب است راه عیسی مسیح، که وقتی ما به او ایمان میاریم، خدا برای ما این اختیار را میده، این قدرت میده که ما دوستان خدا باشیم، ما فرزندان حضرت اعلی باشیم. چقدر عجیب است. خدا را شکر میکنیم. ای خداوند عزیز، ما دعا میکنم که امروز تو ما را برکت بدی. ای خداوند عزیز، دعا میکنم که وطندارای عزیز ما برکت بیافن. ای خداوند عزیز، دعا میکنیم که وقتی ما کلام تو را مطالعه میکنیم، در مورد پیروی از عیسی مسیح، در مورد شاگردی عیسی مسیح، در مورد ازی، وقتی که ما فکر میکنیم از کلام مقدس تو، خدایا بگذار که قلبهای ما لمس شود. خدایا بگذار که ما یاد بگیریم از روح مقدس تو، از کلام تو که از روح تو برای ما داده شده. ای خداوند تو ما را برکت بده. تو وطن عزیز ما را خدایا صلح و سلامتی عیسی مسیح را بیتی. کسایی که بیمار هستن تو آره شفا بیتی ای خداوندی عزیز. کسایی که مشکل دارن تو مشکل کشایشان باش. در نام مقدس عیسی مسیح خداوند ما، آمین آمین. خدا را شکر میکنیم که خدا یک موقع دیگه برای ما عطا کرده تا که ما واقعا کلامش را بخوانیم. در اعمال رسولان فصل اول در آیت 8 ما میخوانیم که عیسی مسیح برای شاگردای خود، بله شاگردایش همه جمع هستند، و عیسی مسیح چند لحظه بعد به آسمان بالا میشه، به آسمان میره. بله او میره، او پیش از پیشی رو برای شاگردای خود گفت که من میرم که برای شما مکان بسازم، خانه بسازم، و وقتی که من این کار رکدم، من برمیگردم تا که شما را هم در جایی که من هستم ببرم. بله او وعده داده، مثبت کاملا کسانی که به عیسی مسیح ایمان میارن و نجات میافن، از صدق دل کسی که ایمان میاره. بله و اما متوجه باشین، تا وقتی که عیسی مسیح پس بر نگشته، عیسی مسیح برای ما مؤمنین خود یک کار بسیار مهم، یک کار نیکو را داده، خصوصا برای کسایی که شاگردان عیسی مسیح هستند. عیسی مسیح میگه اما وقت روح مقدس بر شما نازل شود، قدرت خواهید یافت و در اورشلیم و در تمام یهودیه و سامره و تا دور افتاده ترین نقاط دنیا شاهدان من خواهید بود. عیسی مسیح میگه وقتی که شما روح مقدس گرفتین، وقتی که شما روح خدا را حاصل کردین، او وقت شما یک قدرت میافین، خدا برای شما یک قدرت عظیم میته، و او وقت شما شاگردای ما میباشین. چی؟ شما شاهدای ما میباشین، شاهد ما میباشین، کسی که شهادت میته. کلمه شهادت بسیار مهم است که ما سرش غور بکنیم. در لسان یونانی عیسی مسیح اینمی حصره میگه که و شما شاهدان من خواهید بود. کای ای سیستمو مارتورس، کلمه مارتورس، کلمه مارتر، یعنی شما مارتر و یا شاهد من. به معنای چی؟ به معنای از اینکه نه تنها از زبان خود شما شاهدی میتین، از چشمهای خود، از اعمال خود، بلکه شما عملا در زندگی خود شهادت میتین. یعنی اگر شما حتی به خاطر ازی که شما پیروی مرا میکنین، انجیل مرا شما تقدیم میکنین، برای مردم بخش میکنین، حتی اگر جانتان از دست بدین، این امکان داره. عیسی مسیح پس میگه آماده باشین، وقتی روح القدس بر شما نازل شود، قدرت خواهید یافت و در اورشلیم و در تمام یهودیه و سامره و تا دور افتاده ترین نقاط دنیا شاهدان من خواهی بود. خداوند جلال باد که او ما انسان ها را لایق میدانه
تا که ما با او همکار باشیم. بسیار جالب است، بسیار جالب است. پولس رسول میگه ما کارگران هستیم با خدا، با خدا یک جای کارگر هستیم، یعنی کارگری اصلی خداست، و اما ما کارگر هستیم که کت خدا یک جای کار میکنیم. یعنی برابری میته با وجود از اینکه خدای قدر عالی است، خدای قدر مقدس است، خدای قدر قدرت داره، و اما او ما را هم به حیث فرزندای خود کنار خود کارگر می شماره. بسیار جالب است. بعضی وقتا ما دولی خود کار می کنم و علفا را پاک می کنم و درختا را پاک می کنم و یا جوی پاک می کنم به خاطر اینکه خانه از بین نره، به خاطر اینکه سیلاب نبیایه، و یا به خاطر اینکه خانه را کرم نزنه و غیره، ما کار می کنم. بعضی وقتا ما بچه خود دعوت می کنم که او هم کار باشه کت ما. او بعضی وقتا تنبلی میکنه، این طرف و طرف خود میخواد بزنه، و اما باز هم ما او رو کوشش میکنیم که بیایه کتی ما همکار باشه، یک جای کار بکنیم. بله او کار میکنه کتی ما در او زمان، با وجود از اینکه زیادتر کارها را من میکنم، و اما ما میبینیم که او هم کار میکنه، او همکار ما میباشه. خدا به همین ترتیب بالای ما نگاه میکنه، او به همین ترتیب طرف ما میبینه، طرف ما که او ما را فرزند خود خوانده. او میگه کارها از ماست، اعمال از ماست، تمامی چیزها و قدرت از ماست، و اما ما شما را به حیث فرزند خود میخواهیم که ما همکار باشین. همکار عیسی مسیح بودن چیز آسان نیست، شاهد عیسی مسیح بودن چیز آسان نیست، و امیست موضوع امروزی ما. موضوع امروزی ما هست بهای شاگردی، بهای شاگردی. ما باید بالای ازی توجه کنیم. بهای شاگردی یعنی چی؟ شاگردی یعنی چی؟ شاگردی یعنی پیرو خداوند عیسی مسیح باشیم. ما پیروی از عیسی را می کنیم، ما پیروی از عیسی مسیح را می کنیم. اینمی را ما سرش صحبت می کنیم. کلام خدا بسیار چیزهای خوبی را برای ما میگه. در کلام مقدس خدا ما میخوانیم که میگه اگر کسی بخواهد پیروی من باشد، عیسی مسیح میگه اگر کسی بخواهد پیروی من باشد و یا شاگرد من باشد، باید دست از جان بشوید. باید، کلمه باید متوجه باشیم، باید دست از جان بشوید. یعنی چی؟ یعنی وقتی که ما به عیسی مسیح ایمان میاریم، مردم با ما رفتار بسیار زشت خواهد کردن، مردم شاید ما را زیر شکنجه بیاره، مشکلات زیادی بالای ما شاید بیاید، و اما ما متوجه باشیم که در شاگردی عیسی مسیح، در پیروی عیسی مسیح، خارهاست، سنگهاست، مشکلات است، بسیار زیاد هم. چون ما در دنیای زندگی میکنیم که مطابق کلام خدا دنیای ما نیست، وطن ما نیست، وطن ما بالاست، جایی که عیسی مسیح او را برای ما آماده میسازه. پس ما کی هستیم؟ ما مسافر هستیم در این دنیا. ما در این دنیا یک مسافر هستیم. وقتی که ما سفر می کنیم در این دنیا و ما مسافر هستیم، پس ما کوشش می کنیم که از زندگی خود، از زندگی خود ما از وطن خود مردم آگاهی بتیم. یعنی مردم بگویم که ما یک وطن داریم، ما یک وطن داریم، و رئیس جمهور وطن ما، پادشاه وطن ما خداست، و او میخواهد که برای شما ویزای آسمان بده. آیا شما قبول میکنین این ویزا را یا نه؟ ما این را با اعمال نیکی که عیسی مسیح ما را برش مانده در اینجا باید انجام بدیم، با خلق خوش، با حتی اگر مردم به ما لعنت میفرستن، حتی اگر مردم ما را بد میگن، باز هم ما حاضر باشیم که تحمل کنیم. تا کدام جای؟ تا جایی که حتی ما دست جان خود از دست میتیم. امیره عیسی مسیح امیره برای ما میگه چی؟ میگه میگه وقتی که شما پیروی ما هستین، متوجه باشین، اگر کسی بخواهد، اگر کسی بخواهد پیروی من باشد، باید دست از جان بشوید و همه روزه
صلیب خود را بردارد و با من بیاید. پس با عیسی آمدن کار آسان نیست، با عیسی آمدن کار بسیار ساده نیست. بالای راه، بالای خارها، بالای مشکلات راه رفتن است. ایست پیروی از عیسی مسیح. یک تلفن میگیریم از شکو جان از ایران و باز ادامه میتیم بالای موضوع امروز. فکر میکنم که اشتباه شده است پیش من، دویمیش است. شکو جان مانده نباشی، وطندار عزیزم روی خط هستین، بفرمایین. سلام برادر. سلام خواهر. انشاءالله که موفق باشیم، سال خوبی داشته باشیم. ما خیلی مشکل تو زندگی هم دارم، لحاظ اقتصادی مریضی. شما خیلی دعاتون معتبره، خیلی اعتماد به دعاتون دارم، خواستم برای من و خانوادم دعا کنیم. حتما خواهر عزیز، حتما دعا میکنیم، اینمال براتون دعا میکنیم. خواهر عزیزم مدد خانوادگی در ایمان هستیم، فقط محتاج دعای شما هستیم، خیلی گرفتاریم. ما دعا کردن از این کانال اصلا نمیدونیم چقدر فیض میبریم، دست شما برد نکنه. بسیار تشکر، شما سلامت باشید. بسیار تشکر، خدا نگهدارتون باشه، مزاحمتون نشم پسر جا. تشکر خواهر عزیز ما، حتما برتان دعا میکنیم، حتما برتان دعا میکنیم. بسیار واضح است، ما تلفن گرفتیم از خواهر شکو و از ایران، ایشان از مشکلات زندگی خود صحبت میکنه. بله، وقتی که ما شاگرد هستیم، وقتی که ما پیرو عیسی مسیح هستیم، ای به این معنا نیست که تمام مشکلات ما حل میشه و خلاص هر چیز درست میباشه. نه، ما هنوز هم در مشکلات هستیم، اما ما همچنین خداوند مثل شبان خود داریم. خداوند شبان من است، محتاج به هیچ چیزی نیستم. عیسی مسیح میگه متوجه باشین، متوجه باشین، گلهای صحرا را ببینین که خداوند چطور وارا آراسته میکنه، در حالی که وا از بین میرندم روزا روز. و اما خدای ما بهتر و خوبتر را برای ما طالب است. دعا میکنیم برای خواهر عزیز ما. خدای عزیز ما، تو را شکر میکنیم ما برای امروز. خدای خواهر ما از مشکلات خود صحبت کرد. خدایم من هیچ قدرتی ندارم، ما در این کانال و هیچ کسی هیچ قدرت نداره، اما تو قدرت داری خدایا. بنا به فیض خود، هر چه رضای تو سعی خداوند در زندگی از این خواهر ما و خانوادهشان پوره شود. خدایا دعا میکنیم که تو مشکل کشایشان باش، به نام عیسی مسیح خداوند، به نام عیسی مسیح خداوند، ما این خواهر و خانوادهش تسلیم تو میکنیم ای خداوند عزیز، به نام عیسی مسیح خداوند، آمین. خدا را شکر میکنیم. زندگی واقعا مشکل است، زندگی مشکل است. من یک دوست بسیار عزیز دارم در کلیسای ما بودن، میگفتن زندگی بسیار مشکل است، و اما مشکل خوب است، مشکل ما را به طرف خدا میاره. بسیاری وقتا متوجه باشیم. پس عیسی مسیح چی میگه؟ ما اینجا مطالعه میکنیم. اگر کسی بخواهد پیرو من باشد، اگر کسی بخواهد پیرو من باشد، کلام خدا برای ما میگه که باید دست از جان بشوید، باید دست از جان بشوید و همه روزه صلیب خود را بردارد و با من بیاید. یک بار من یک مبلغ از تلویزیون، از کانال تلویزیون در آمریکا به زبان انگلیسی میشنویدم، او در مورد صلیب صحبت میکرد. خانم ها یک لاکت، بسیار خواهرای ما هستن، لاکت می بوشن و یک صلیبه که بسیار ریزه داره، این صلیب از طلا می باشه، از نقره می باشه و یا از مس می باشه، هر چی که می باشه، هر چی که می گیرن می پوشن و این را نشانه از این می گیرن که افتخار بکنن که ایشان مسیحی هستن. هیچ مانعی در این نیست. و اما این شخص، این مبلغ، این خادم خداوند گفت اما صلیب عیسی مسیح چیزی نیست که ما مثل لاکت بسته کنیم. و اگر فرض کو یک کسی غیر مسیحی است، در یک کارخانه کلان، در یک مؤسسه کلان میخوای برای ما یک چوکی بده، میخوای ما را به حیث مدیر و یا به حیث یک شخص مهم
کار بته. و اگر او شخص در بیافه که ما مسیحی هستیم، شاید این کار را بری ما نته. و بسیار آسانه که امی لاکتکه که بیرون هست عموما مردم میبینه، امیره فقط زیر پیراهن کنیم و نمیبینه و کار را هم میکنیم. و اما منظورشان ایست که صلیب عیسی مسیح غریزه نیست که ما او را زیر پیراهن خود پد کنیم، بلکه صلیب عیسی مسیح اینقدر کلان است که ما بالای از او مصلوب شویم و او اینقدر کلان است که ما بالای از او تکیه کنیم، بالای از او ما مصلوب شویم. ایست صلیب خود را برداشتن، یعنی یک لاکت ریزه و یا یک سامبول ریزه را در جیب خود کردن و یا در جاکت خود زدن و یا در گردن خود زدن، نه، بلکه صلیب حقیقی به همون ترتیبی که عیسی مسیح زجر کشید، اونمو قسم صلیب خود ما ورداریم و از پشت عیسی مسیح بیاییم. به معنای چی؟ به معنای از این که ما منتظر باشیم، ما انتظاری از این را داشته باشیم به حیث یک مسیحی که ما زیر شکنجه، زیر مشکل حتما قرار میگیریم. امیست که وقتی عیسی مسیح میگه همه روزه، یک لحظه نی، یک ساعت نی، یک روز نی، یک هفته نی، تنها روز یک شنبه که برای عبادت میریم نی، بلکه همه روزه صلیب خود را بردارد و چی؟ و با من بیاید، از پشت عیسی بیاید. اما یک سرود است میگه که رو گردان از گناهان نزد عیسی بیا، ترک کن این دنیای غم، از پشت عیسی بیا. بله، صلیب خود برداشتن، از پشت عیسی آمدن به معنای دنیا را ترک گفتن است، به معنای شوشا و یا جلوبل دنیا و یا امی جلال نقلی دنیا را ازش روی گشتاندن است و به جلال حقیقی که از پشت عیسی بیاییم. عیسی مسیح جان خود برای ما داد و او میخواهد که شاگردایش مثل عیسی مسیح باشه، برای مردم نشان بده. زندگی مسیحی مشکل است. چی میگه؟ هر که بخواهد جان خود را حفظ کند، آن را از دست خواهد داد. هر که بخواهد جان خود را چی؟ حفظ کند، آن را از دست خواهد داد. عیسی مسیح میگه. اما من اماهای کلام خدا را بسیار دوست دارم، میگه اما هر که به خاطر من، به خاطر عیسی مسیح جان خود را چی؟ فدا کند، آن را خواهد داشت. یعنی چی؟ یعنی اگر کسی از پشت من میآید، اگر کسی میخواد پیروی من باشه، اگر کسی میخواد مسیحی باشه، این دنیا کتش دوستی نمیکنه، این دنیا کتش دشمنی میکنه. شکنجه هایی که مسیحی ها در روی دنیا میبینه بسیار واضح است. ما بسیار واضح میبینیم که دنیا مسیحی ها را چطور شکنجه میده. یک چند وقت پیش یکی از ملاهای بسیار کلان، یکی از مفتیهای بسیار کلان عربستان سعودی اعلام کرد که کلیسیاهای مسیحی را در تمامی کشورهای اسلامی باید از بین ببریم، تمامیشان باید از بین ببریم، هیچ جایی نداره. پس ما میبینیم که دنیا با مسیحیت در دشمنی هست. اگر شما فکر میکنین که اروپا و آمریکا با مسیحیت در دشمنی نیست، شما در اشتباه هستین. بله، اینجا هم بسیاری کسا هستن که برخلاف مسیحیت میجنگن. همیشه آمریکا یک کشور مسیحی نیست، اروپا کشورهای مسیحی ندارند، بجز واتیکان که او را کاتولیک ها میگن که شهر مقدس ایشان و یک شهر مسیحی هست. ما در دنیا کشورهای مسیحی نداریم و من ایمان ندارم که واتیکان حتی کشوری مسیحی هست،
چون کلام خدا برای ما بسیار واضح میگه، میگه ما شهری آسمان هستیم و در اینجا ما سفیران عیسی مسیح هستیم. یک دوست دارم در لس آنجلس، برادر الناتان باقستانی، که نام کلیسیایشان هم سفیران مسیح است. و چقدر نام خوب است برای یک کلیسیا، سفیران مسیح، یعنی کسانی که سفیر هستن، نمایندگی از آسمان، نمایندگی از عیسی مسیح را در این کشور ما میکنیم. پس یک سفارتخانه چی میکنه در یک کشور؟ یک سفارتخانه از کشور خود، از وطن اصلی خود نمایندگی میکنه. و این سفارتخانه بسیار امکان داره که زیر فشاری از او کشوری که دایش این سفارتخانه است بیایه. امکان داره مردم از او کشور یلغار کنه بالای از این سفارتخانه و در بته و از بین ببره و اشخاصی که در او جسته حتی واره زخمی و لطکوب بکنه و از بین ببره. پس ما باید حاضر باشیم به حیث سفیران مسیح، به حیث پیروی مسیح در این دنیا، که باید اگر مشکلات بالای ما بیایه ما او را تحمل بکنیم. چی میگه عیسی مسیح؟ میگه که هر که بخواهد، هر که بخواهد جان خود را حفظ کند آن را از دست خواهد داد، اما هر که به خاطر من جان خود را فدا کند آن را نگاه خواهد داشت، آن را نگاه خواهد داشت. باز علتش میگه عیسی مسیح، علتش هم برای ما میگه. چی میگه؟ برای یک انسان، برای آدمی چه فایده دارد؟ چه فایده دارد؟ یک سوال بسیار خوب. چه فایده دارد که تمام جهان، تمام جهان را به دست بیاورد اما جان خود را از دست بدهد؟ چه فایده داره برای یک انسان که تمام دنیا را از خود بکنه، ثروت تمام دنیا را داشته باشه، غنی باشه در هر چیز دنیا و اما جان خود از دست بده؟ و اما جان خود از دست بده چه فایده داره؟ مثال وطنی است، علمو مثال وطنی این زمین گرفته شده. وطندارای عزیز، از لوقا فصل 9 آیه 25 گرفته شده. بله، جان نیست جهان نیست، جان نیست جهان نیست. این از همیجه گرفته شده، از کلمات عیسی مسیح خداوند است. برای آدمی، برای آدمی چه فایده، چه فایده است برای آدمی که تمام جهان را به دست بیارد؟ چه فایده، چه فایده که او جان خود از دست بده؟ ما قبلا در این برنامه یک بار ایره ذکر کردیم که فرض کنین یک آدم بیارین در اینجا بشانین و یک قرارداد هم امضا کنین کتش و ایره هم قانونی بسازین در کشوری که هستین، قانونی هم بسازین، بلکه در تمامی کشورهای را قانونی بسازین که او شخص ثروتمندترین شخص دنیا میسازین و اینی تو قصر در اینی کشور و اونو تو قصر در اونو کشور، اینی قه موتر در این کشور، اینی قه تیاره در اونو کشور و غیره، هر جای برش میتین، کشتی ها هم از خود میداشته باشه و حتی سپاهی ها، یعنی از پادشاه کدم کلانتر میباشه، قدرتمندتر میباشه، از یک پادشاه کدم قدرتمندتر میباشه. و اما بعد از اینکه اونمو رو حاصل کرد فورا قبض رو میشه، یعنی کشته میشه، از بین میره. آیا قبول میکنه او شخص؟ جان نباشد جهان نباشد، جان نباشد جهان نباشد. و اما پیرو عیسی مسیح هر چیز حاصل میکنه. پیرو عیسی مسیح حتی وقتی که جان خود میته او صاحب هر چیز میباشه، چون هر چیز از خداست، نفس حیات از خداست، زندگی از خداست. و کسی که به عیسی مسیح ایمان میاره و زندگی جاویدان می داشته باشه، هیچ مرگ نمی داشته باشن. خداوند شما را برکت بده. یک سرود میشنویم و بعد از سرود زیادتر در این مورد صحبت میکنیم. یک میوزیک میشنویم. ماله دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح،
تنها هادیم توی ای مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح، دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح. نجاتم داده او کردم آزاده او، خود را برایم کرد فدا مسیح، دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح. شد مرا او است خداوند محبوب مرا، برای کفار اگر شد مرا، آمد به دنیا او ریخت خون پاکش را، شد مثل و بهر انسان ها مسیح، دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح، تنها هادیم توی ای مسیح. عیسی مسیح واقعا تنها هادی ماست، تنها یک کسی است که ما میتونیم به او توکل کامل بکنیم، توکل کامل بکنیم. و کتی خانم ما صحبت کردیم در دورانی که سرود میشنویدیم، ایشان برای ما لطف کردن، گفتن که ما از وطندارایم از مؤمنین هم خواهش کنم که برای خواهری که زنگ زده بودن، خواهر شکو، برای ایشان حتما دعا کنین، حتما دعا کنین. و ضمناً بر دیگه مؤمنان دعا کنین. ما تلفن های زیاد میگیریم، مشکلات زیاد هست بالای مؤمنین عیسی مسیح در هر جای. و پیش از اینکه تلفن حسین جان بگیریم، حسین جان تلفن کردن، من میخواستم که باز همیجا یک چیز دیگر هم بگویم در اینجا که عیسی مسیح برای ما میگه که نه تنها برای آدمی چه فایده دارد که تمام جهان را به دست آورد اما جان خود را از دست بدهد، جان خود را از دست بدهد، بلکه همچنین میگه و یا به آن ضرر برساند. به معنای چی؟ ضرر برساند، به آن ضرر برساند. این مهم است. جان خود از دست دادن خوب به این معنی است که بیخی خلاص شد دیگه، هر چیز تمام شد. و اما به جان ضرر رساندن، ضرر رسیدن به این معنی است که فرض کو دست و پای نداشتن و یا چشم نداشتن، آیا ارزش از این را داره که تمامی هر چیز را داشته باشیم و کسی بگه که فقط همین دست و پای، چشم و زبان تا ازت میگیرم دیگه تو پادشاهی از این دنیاست؟ چه فایده داره؟ چه فایده داره؟ عیسی مسیح وقتی که میگه برای ما میگه هر کی بخواهد جان خود را حفظ کند آن را از دست خواهد داد، اما کسی که به خاطر من جان خود را فدا کند آن را نگاه خواهد داشت. بالای ازی از همین خاطر است که ما متوجه شویم. تلفن میگیریم از حسین جان از ایران زنگ زدن. حسین جان مانده نباشین، وطن داریم، روی خط هستین، لطف کردین، درود بر شما. تشکر میکنم.
آهنگ مولدی که تخشیدید خیلی زیبا بود، واقعا برنامه خیلی جالبی دارید. من استاد چند روز پیش خدمتون تماس گرفتم، گفتم خدمتون که عاشق یک دختری شدم و یک سوالاتی رو خدمتون پرسیدم، اگر اجازه بدید یک سوال این رو هم مطرح کنم خدمت شما. بفرمایید. می‌خواستم بگم جناب استاد، چطور میشه که انسان در این در حال واحد سه تا خدا داشته باشه؟ از یه طرف خدای پدر، از یه طرف عیسی مسیح، از یه طرف روح القدس. خواهش می‌کنم من بین یک پارادوکس بسیار بزرگ گیر کردم، اگر لطف کنید این مسئله رو برای من روشن شفاف کنید ازتون تشکر می‌کنم. بسیار تشکر حسین جان، بسیار تشکر. لطفاً برنامه را تعقیب کنین و ما از شما خواهش می‌کنیم که برنامه‌های دیگر هم تعقیب بکنین. و وطنداری عزیز، بسیار برای وطندارای عزیز ما واقعا بسیار مشکل است. بر شخص خود من این مشکل بود، به حیث یک مسلمان زاده وقتی که من مسلمان بودم برای من این مشکل بود. من فکر میکنم که مسیحی ها کس سه خدا را پرستش میکنن، سه خدای جداگانه را پرستش میکنن، اما مسیحی ها سه خدای جداگانه را پرستش نمیکنه. حسین جان، ما به یک خدا ایمان داریم. عیسی مسیح میگه بشنوید ای اسرائیل، میگه بشنوید ای اسرائیل، خداوند خدای ما یک خدا هست، خداوند خدای ما یک خدا هست. این هم ما در تورات هم میخوانیم، و اما ما در کلام مقدس خدا حسین جان بار بار میخوانیم، بار بار متوجه میشیم که وقتی که عیسی مسیح را مردم خداوند میگفت او هرگز منع نمیکرد، وقتی که مردم میامد عیسی مسیح را پرستش میکرد، عبادت میکرد، او هرگز منع نمیکرد، وقتی که مردم عیسی مسیح را پسر خدا میگفت او هرگز منع نمیکرد. عیسی مسیح خداوند هست، روح مقدس خدا خدا هست، خدای پدر خدا هست، و اما یک خداست. بسیار گیج کننده واقعا این هست. و اما اگر ما این را بسیار به سادگی حتی با عقل و فکر و دلیل انسانی هم متوجه باشیم، ما یک آفتاب داریم، یک آفتاب داریم، سه تا آفتاب نداریم، سه آفتاب نداریم. و اما اینمی یک آفتاب جسامتی است که ما میبینیم، روشنایی است که به ما میرسه و حرارتی است که برای ما میته، و به همین ترتیب ما حیات داریم بر زمین. یک آفتاب است. خدا هم یک خداست، خدای پدر که همه چیز را دانا و او هر چیز برای ما میرسانه، خدای پسر کلام خدا مجسم میشه به صورت عیسی مسیح در میان ما میآید و او کفاره گناهان ما را میپردازه، خدای روح القدس ما را کمک میکنه که ما به خدای پسر و به خدای پدر و به خدای روح القدس ایمان بیاریم، ایمان بیاریم که عیسی مسیح واقعا یگانه منجی هست و او ما را نجات داده میتونه. حقیقتی است وطندار عزیزم، برادر حسین، ما از شما یک خواهش میکنم، کلام مقدس خدا را اگر شما میخواین تمامشه و اگر نمیخواین کم از کم یک انجیل بخوانین، انجیل لوقا را بخوانین، انجیل یوحنا را بخوانین، انجیل مرقس را بخوانین، انجیل متا را بخوانین، ببینین که خداوند چطور قلب شما را لمس میکنه. وقتی شما به عیسی مسیح ایمان بیارین، روح خدا خود به خود برای شما میفهمانه که راز تسلیس چیست، راز تسلیس چیست، و خداوند سلامتی را برای شما میده که هیچ دلیل، هیچ استادی نمیتونه که بیان بکنه که تسلیس چی هست. من شخصا هم به حیث یک انسان، چون من روح مقدس خدا را دارم، برای من این کاملا واضح شده که خداوند خدای من یک خداست، خدای پدر، پسر و روح القدس. و عیسی مسیح این را بسیار واضح میکنه در انجیل متا در فصل آخرش، یعنی فصل 28، وقتی که او شاگردای خود، پیروای خود میگه که برین و برای من شاگرد بسازین،
برین برای من شاگرد بسازین. موضوع امروزی ما هم در مورد شاگرد سازی هست. میگه پس بروید، آیت 19 فصل 28 انجیل متی، پس بروید و همه ملت ها را شاگرد من سازید و آنها را، متوجه باشین حسین جان، و آنها را، باز هم میگم، و آنها را به نام پدر، پسر و روح القدس تعمید دهید. به نام های پدر، پسر و روح القدس نه، به نام یکتا، مفرد، جمع نیست، به نام پدر، پسر و روح القدس. پس پدر، پسر و روح القدس یک هست، سه تا نیست، سه تاست و اما یک هست، یک هست و اما سه خدا نیست، سه تا هست و اما یک خدا هست. بسیار مشکل و اما مغلق است. و اما اگر شما به عیسی مسیح ایمان بیارین، کلام خدا را یاد بگیرین، روح خدا بر شما میفهمانه. به همون ترتیبی که آفتاب خدا یک آفتاب است و اما سه چیز هست، بله، سه دفتر داره. دفتر اولش که ما جسامت از او را میبینیم، دفتر دویمش که او حرارت برای ما میته، دفتر سوم که او برای ما روشنایی میته، و اما سه تا باز هم یک هست، یکی باز هم سه تا هست. خدا را شکر میکنیم که خدا این دیزاین، این نقشه عجیبه برای ما داده. و اما وقتی که به آسمان میریم، خداوند خوبتر و بهتر برای ما ای را یاد میده که تثلیث چیست. کلمه تثلیث در کتاب مقدس خدا هیچ جای ذکر نشده. ما از چی میفهمیم که تثلیث است؟ از همین میفهمیم که عیسی مسیح میگه آنها را به نام پدر، پسر و روح القدس تعمید دهید. و همچنین وقتی که عیسی مسیح خداوند به صورت انسان کامل آمد، او خواست که شریعت تکمیل کنه، او آمد که تعمید بگیره، ما میبینیم که روح خدا مانند کبوتری، خود کبوتر نه، به شکل کبوتری مثل که انسان میبینه بالای او نشست. و خدای پدر از آسمان گفت این است پسر یگانه من که من از او خوشنود هستم، از او پیروی کنید. از همین خاطر است که ما ایمان داریم که خداوند خدای ما یکیست، اما در تثلیث مقدس، خدای پدر، خدای پسر، خدای روح القدس. خداوند شما را برکت بده. تلفن از ماریا جان گرفته بودیم و اما متاسفانه قطع شد. تلفن دیگر را میگیریم، از مرتضی جان از ایران است. مرتضی جان، وطندار عزیز، مانده نباشی، روی خط هستین، بفرمایین. هلو، سلام، چطوره؟ شما چی حال دارین صاحب؟ خوب بخیر هستین؟ شما خوبه؟ بسیار تشکر. امی تلویزیون میتونه لطفا خاموش کنین تا که صحبت بتانیم. بسیار نفس کنم که باید صحبت کنم. شدر حالت خوبه؟ بسیار تشکر. بفرماییم چی سوالی داشتیم؟ ما میخواستم در باره همی دین مستد سوالی کنم ازت که یعنی ما مسلمان چهار پنج تا میخواستیم مسیحی بشیم. یعنی ما مشکل داشته یه بار یعنی مسیحی یاد کرده ما یه مشکل رفت به خاطر چون میخواستیم مسیحی بشیم. الان بیشتر معلومات میخواستیم درباره مسیح. فرض کو چی بیشتر معلومات میخواستی برادر عزیزم؟ معلومات بیشتر مثلا درباره عیسی مسیح، مثلا که اشتوری یعنی دین ما درسته، دین عیسی مسیح درسته. وقتی ما این مشکل را رفع شد، یعنی بیشتر به عیسی مسیح ایمان آوردم، ولی میخوام بیشتر بدونم که اشتوری دین عیسی مسیح. مرتضی جان بسیار تشکر، بسیار تشکر از سوالتان، بسیار تشکر از تلفونتان و از محبتتان. مرتضی جان حتما ما از شما یه خواهش میکنم، شما اینمی برنامه های تلویزیونی را حتما تعقیب بکنین. در کانال محبت برنامه های بسیار خوب بخش میشه، شما تعقیب بکنین. و خواهش برادرانه ما از وطنداری عزیز ما ایست که شما یک بار
کتاب مقدس خدا را بخوانین. کتاب مقدس خدا را بخوانین. اگر شما کتاب مقدس را دست ندارین، اگر شما اینترنت دارین، شما از طریق اینترنت میتونین که انجیل شریف را مطالعه کنین و ببینین که خداوند نیکوس و او واقعا شما را بسیار دوست داره. وقتی که شما کتاب مقدس خدا را خواندین، شما واقعا پی میبرین در مورد هر چیزی که مسیحیت هست و ما تشویقتان میکنم که اینمی کانال برنامه هایش تعقیب بکنین و شما حتما در مورد مسیحیت یاد میگیرین. و اگر شما برای ما ایمیل رایی کنین، ما میتونیم که برتان زیادتر در مورد مسیحیت بفرستیم، چیزهایی که شما میتونید مطالعه بکنین، کتاب ها و یا نکته های و یا چیزهای مهمی که شما میخواین در موردش سوالاتی دارین، مثل از این برادر که تلفن کرده بودن قبلا، حسین جان، که میگفتن که ما در مورد از این که تثلیث چی هست گیج هستم. ما هم گیج بودم، تمامی ما همی تو هستیم. هر کسی شاید مشکل داشته باشه و هر کس در مورد هر ایمان و دین و یا مذهبی حتما مشکلاتی داره، و اما مطالعه کتاب مقدس میتونه که ای را حل بکنه. دعا بکنین پیش خداوند، کلام خدا را بخونین. وطندار عزیزم، بسیار تشکر از تلفنتان. امیدوار هستم که برای من یک ایمیل بفرستین و ما میخواهیم که شما رابطه داشته باشم. مرتضی جان، خب خدا را شکر میکنیم. ما در کلام خدا چی میخونیم؟ که عیسی مسیح میگه که جان نباشه جهان نباشه، جان نباشه جهان نباشه. و ما مطالعه کردیم که عیسی مسیح میگه که نه تنها ای که چه فایده است که اگر انسان تمام دنیا را به دست بیاره اما جان خود از دست بده، بلکه ای هم میگه و یا به ایش ضرر برسانه. چه فایده است که هر چیز را داشته باشی دست و چشم و پا نداشته باشی؟ بعد چی میگه خداوند عیسی مسیح؟ میگه هر که از من و سخنان من آر داشته باشد، متوجه باشین، هر که از من و سخنان من آر داشته باشد، پسر انسان نیز وقتی با جلال خود و جلال پدر و فرشتگان مقدس بیاید از او آر خواهد داشت. بسیار لازم است که ما سر از این توجه کنیم، به حیث کسانی که مؤمنین عیسی مسیح هستیم. آیا ما در وقت تنگی، در وقت بسیار مشکلات از عیسی مسیح انکار میکنیم و یا ایمان خود ما انکار میکنیم؟ آیا ایمان ما واقعا بالای عیسی مسیح هست؟ ما کمزور هستیم، خداوند میبخشه، خداوند میبخشه. و اما ما متوجه از این باشیم که عیسی مسیح ایجا از کار ما، از شاگردی ما برای خدای پدر، خدای پسر، خدای روح القدس صحبت میکنه. او ایره نمیگه که نجاتی که شما یافتین او از بین میره. نه، کسی که نجات میافه او تنها وقتی که به عیسی مسیح ایمان میاره نجات میافه از صدق دل. بسیاری کسا هستن ایمان و مؤمن هستن و حتماً در آسمان در جلال خدا میرن. و اما وقتی که عیسی مسیح میگه که ما هم از این کار خواد کدوم، کلمه آر ایجا کلمه انکار است. وقتی که میگه هر کسی که از من آر داشته باشد و یا خجالت بکشه از من، کسی پسر انسان یعنی خداوند عیسی مسیح هم وقتی به جلال خود و فرشتگان مقدس و به جلال خداوند رسید از او انکار خواهد کرد. انکاری که ایجا آمده به معنای این نیست که نجات از بین میره، انکار از ای که اگر شما برش یک کاری کرده باشین، اگر شما بگوین خداوند خداوند، او برای ما میگه که شما چرا از ما این کار کردین. عیسی مسیح برای ما میگه در جلال خداوند ما فقط به ایمان به عیسی مسیح میریم. و اما تاجی که او برای شاگردای خود میته، عیسی مسیح انکار میکنه از او، چون ما انکار کردیم از عیسی مسیح. پس مؤمنین عیسی مسیح باید متوجه باشند، اگر شما ای خواهر ای برادر به عیسی مسیح ایمان آوردین، اگر شما ایمان آوردین متوجه باشین که به مؤمن بودن یک چیز است و اما شاگرد عیسی مسیح بودن
کاملا چیز متفاوت است. یعنی بالای خارها رفتن، یعنی شکنجه دیدن، یعنی در مشکلات هر چیز را قبول کردن هست. هر چیز را قبول کردن است. یک تلفن دیگه میگیریم از عزیز جان از آلمان تلفن کرده. وطنداری عزیز ما، عزیز جان وطنداریم، مانده نباشی، بفرمایین، روی خط هستین. سلام علیکم برادر حسین. سلام سید. سلام، چی حال دارین؟ خوب بخیر هستین؟ لطف مرمت. اول فیض خداوند ما عیسی مسیح بر روی شما باد. آمین. و فیض بگیران خداوند عیسی مسیح نصیب شما هم وطنان ما باد. تشکر برادر عزیز من، تشکر. یکی از ایمانداران افغان هستم، در آلمان زندگی میکنم. هللویا. بعد از مدت ها جرأت از زیر پیدا کردم که با شما سر صحبت باز کنم. هللویا، خدا را شکر برادر عزیزم، خدا را شکر. ایمان ما به اندازه قویست، مانند ملکوتی آسمانی، پایدار، ناشکننده و دوامدار است. هللویا. قدرت شیطانی نخواد تانست که ایمان ما از ما بگیرم جز مرگ. هللویا، هللویا. ما در یک فامیلی مثل شما، در یک فامیلی افغان مسلمان بزرگ شدیم. بله. و زجر تحمل زیاد را مرتکب شدیم. عزیزترین و بیترین فرزندان که برادرایم بود، چهار فرزند که برادرایم بود، دوره شیاطین آغشت به خون اهریمن شیطان در افغانستان اونا را به قتل رساند، به شکل به جرم تحصیل، به جرم این و آنهای مختلف. و ما که من اسم پدر معنویشان بدم، قلب من رنجیده و تکت تکه بود، سر روی شما سفید شد، قلبم در خون و آغشت به خون بود. تا بالاخره که یکی از روزها، با وجود که من به انجیل عیسی مسیح دسترسی نداشتم و قبلا نخوانده بودم، به خاطر که در افغانستان همه چیز ممنوع است جز یک کتاب که اونم به زبان خارجی است که برای من مشکلش خیلی خیلی طاقت فرساست فهمیدنش. با وجود از این، در یکی از شبها که در جدال بودیم، در طول 20 سال سال گذشته نمیدونم چی شد، در خواب بودم، خیلی خیلی رنج دیده بودم. در خواب دیدم سه تا جسد از بروی صلیب از وسطی از خون می چکید و دارای زخما بود. از جسد وسطی که زنده بود برمستد که چی مشکل داری؟ مفتم رنجی بی پایان، درد بی پایان، راه نامعلوم، راه تاریک، ما چی باید کنم؟ گو با خون ما دست روی تا بشوی، تو همه چیز بیبی که چی میشه، امتحان کن. من در حال که ترس و وحشت داشتم، با خون عیسی مسیح دست روی ما ششتم و تقریبا یک ساعت بعد از خواب بیدار شدم، کرق شدید تمام وجود ما گرفته و یک عطر احساس میکردم، یک عطر برادر حسین که در طول زندگی خود من یک عطر ندیده بودم، نه به ما شامم رسیده بود. خود را سبک احساس کردم، وجود ما، بدن ما، روح ما، روان ما. و از او اشترس دپراسیون که با خلطه های دوا شب و روز با تابلت قوی که میگرفتم باید خواب شد، دیگه او چیز نبود، میخندیدم. اما آرسم اینا تعجب کردن که تو چرا میخندی؟ من گفتم معجزه شده. آیا در اینجا عطر احساس نمیکنین؟ گفت نه، ما عطر احساس نمیکنیم، عطر فلانی شاید از پسرم باشه. من گفتم نه، عطر دیگه عطر است. امون بود که آیسته آیسته خانمم خبرش، چون یک مسلمان حقیقی بود، با شکل اتوماتیک آمده بود در اسلام. بله. گفت تو همه چیز از ما پت کردی، دروغ گفتی، چرا به مسیحیت رفتی؟ خلاصه کلام که از ما جای خود برای 3 هفته جدا کرد، یعنی در اتاق خواب نمیشد، در سالون خواب میشد. بله. و بالاخره ما به کلیسای پنتیکاستی که در آلمان است، فقط اما موجز آسان، اما تصادف ناشنا شدم به اینیان، بدون این که مرای خدا بفهم. بله. یکی از شبها، یکی از به اصطلاح از پاستر شبانایی بله. که در آلمان بود، بله، بر من زنگ زد، گفت من میایم خانه تان. بله. در این وقت شب گفتم من میخوایم بیایم. مفتم بفرماین. آمدن، خانم ما شده بود، پسرم هم، آرسم هم، خودم هم. بله. او گفت من یک چیز میخوانم برای خانمم، گفت مطلق.
بله. تو ایرا گفت که تکرار کو. میخوای تکرار کنی؟ گفت بخوان ما ببینم. و امی پاستر یا شبانی آلمانی به زبان آلمانی خوان که اگه به اجازه تان باشم و فارسی شم میخوان. بفرمایین. برادر عزیزم برنامه ما فقط دو دقیقه دیگه مانده و تمام دو دقیقه از شماست. بفرمایین. خواهش میکنم. و اونوا گفتن که ای پدر آسمانی نام تو مقدس باد، پادشاهی تو بیاید، اراده تو همانطور که در آسمان هم در زمین نیز هموار باد، نان روزمره مرا امروز به ما ارزانی فرما، گناهان ما را ببخش اما انطوری کسانی که بر ما خطا کردن می بخشیم، ما را از وسوسه دور و شریر هایده. آمین. آمین. ای خدای آسمانی، ما می دانیم که تو یگانه فرزند روحانی ته به خاطر نجات ما گناهکاران و سیاه دلان بر روی زمین فرستادی و او بر روی صلیب رفت و مرد و روزیم از بین مردگان قیام کرد. او خداوند عیسی مسیح است. خداوند او رو وارد قلب روح روان ما بساز. او رو به صفت یگانه منجی و خداوند خود میپذیرم. تا ابد پادشاهی او در قلب استوار باد. ای خداوند مرا پر از روح قدوس بساز و چیزی که اراده توست مرا امو انسان به بار آر که ما بتانم تو را پرستش کنم. جایگاه قلب ما باد از این روح و روان تو خواهد بود. آمین. آمین به نام عیسی مسیح. و خانم ما گفت که بگو آمین. گفت آمین. دیگه من از زمین خیزدم فریاد زدم که چی میگی؟ گفت آمین. من قبول کردم عیسی مسیح. یک معجزه بود. عجیب و غریب به ریالیتی به واقعی در زندگی ما. خدا را شکر. خدا را شکر. خدا عزیز جان برادریم، کاش که وقتی برنامه ما زیادتر می بود که زیادتر از شما میشنویدیم. و اما ما دعوت میکنیم باز هم در این برنامه بیاین مفصل زیادتر گواهی تان بتین و ما حتما تلفن تان میگیرم در اینجا از استودیو اگر تلفن تان ثبت شده باشه. از طرف من خواهر مرا سلام میگی و ایمان مسیحی تان برتان تبریک باشه. آمین. و خدا را شکر میکنم که خداوند واقعا همون قسمی که شما زجر و شکنجه دیدین شاگردا، عیسی مسیح از همین خاطر میگه کسی که پیروی من هست بر زوا صاحب هر چیز دیگه این دلار نمیباره، بلکه در مشکلات زیادتر، چون ما در دنیایی هستیم که وطن ما حقیقتا نیست. وطندار عزیز من، این شعر را براتون به اجازه تان میگم و برای خواهر عزیز من نقل کنین اگر میشنون. اما یک سرود هم هست که ما قبلا گذاشتیم و بر شما بعدا میگذاریم. میگه از خون عیسی معطر از چمن را خوشبو، من شدم تازه از آن یاد عدن را خوشبو. واقعا شما شما فرزند خدا هستین. خدا را شکر میکنم. بسیار تشکر وطن داریم. آخر به خاطر اینکه دعای چی نگویم، همیشه به خداوندی دعا را میکنم که خداوندا لبهام را باز کن تا زبانم ستایش تو را بیان کنم. آمین. آمین برادر عزیزم، بسیار تشکر. برنامه ما متاسفانه اینمیجا خلاص میشه و اما که شما حتما در تماس میباشیم. فیض خداوند عیسی مسیح که تمامی وطندارای ما باشه، هرچند که تمامی آیات خوانده نتانستیم و اما در برنامه آینده حتما میخوانیم. سه شنبه بعدی برنامه نداریم تا پنج شنبه بعدی را خدا حافظتان. آمین. تنها هادیم توی ای مسیح، دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح. تنها هادیم توی ای مسیح، تنها